تیتر اول امشب: دقیقاً 24 ساعت تا مراسم تحلیف رئیس جمهوری جدید آمریکا. جو بایدن راهی واشنگتن شده، شهری که بیشتر شبیه میدان جنگ است. ترامپ مشغول صدور احکام عفو در آخرین روز زمامداریش. دستمان روی ماشه است. سخنان حسین سلامی، فرمانده سپاه پاسداران. همزمان برای پنجمین بار ظرف 2 هفته ایران دست به رزمایش زده. این بار ارتش در سواحل دریای عمان. و تجمع معترضان در تهران در اعتراض به عملکرد دولت در بورس برای دومین روز متوالی. 102 نماینده مجلس ایران خواستار استیضاح وزیر اقتصاد شدند. به تیتر اول خوش آمدید. سلام به شما و خوش اومدید. پیش از شروع برنامه خبری فوری داریم. دقایق پیش پلیس فدرال آمریکا FBI اعلام کرده کاوه لطف‌الله افراسیابی رو به اتهام همکاری با جمهوری اسلامی در نقش مأمور ثبت نشده یک دولت خارجی بازداشت کرده. همزمان دقایق پیش وزارت دادگستری آمریکا در بیانیه‌ای آقای افراسیابی رو متهم کرده که عامل جمهوری اسلامی در آمریکا بوده. در طول برنامه با تیمی از کارشناسان خبرنگاران خبرهای مختلف از آمریکا و جهان رو دنبال می‌کنیم. اما پیش از همه بریم سراغ این خبر فوری. همکارم سولماز شریف در نیویورک این خبر رو دنبال کرده. سولماز، چه می‌دونیم در مورد این بازداشت و اتهام آقای افراسیابی؟ فرداد، همونطور که گفتی این خبر تازه هستش و خبرهای جدیدی دربارش داریم جمع میکنیم اطلاعات رو، ولی تا اینجای کار چیزی که میدونیم کاوه لطف‌الله افراسیابی دیشب در شهر واترتاون ماساچوست که 10 مایلی شهر بوستون هستش در منزلش بازداشت شده و امروز صبح اولین دادگاهش در شهر بوستون برگزار شده. طبق بیانیه‌ای که وزارت دادگستری اعلام کرده، اداره‌های FBI بوستون و نیویورک روی این پرونده دارن با هم همکاری میکنن و آقای کاوه لطف‌الله افراسیابی حداقل از سال 2007 به این طرف به طور رسمی ولی ثبت نشده و اعلام نشده تحت استخدام جمهوری اسلامی ایران در آمریکا بوده، ولی ارتباطاتش رو با رسانه‌های آمریکایی، اعضای کنگره و نهادهای تاثیرگذار دیگه به عنوان نیروی مستقل برقرار کرده ارتباطاتش رو و از سال 2007 به این طرف حداقل $265,000 طبق بیانیه وزارت دادگستری از جمهوری اسلامی ایران پول دریافت کرده و بیمه داشته و ارتباطاتش بدون ثبت نام و بدون اعلام با دفتر حافظ منافع ایران در واشنگتن و همچنین دفتر ایران در سازمان ملل متحد بوده. طبق این بیانیه همه نیروهای کشورهای خارجی که در آمریکا فعالیت میکنن باید ثبت شده باشن و باید اعلام بکنن، ولی اشکالی که در این قضیه وجود داره این هستش که آقای افراسیابی ارتباطی با خبرگزاری ها، رسانه ها داشته، کتاب‌هایی منتشر کرده و ملاقات‌هایی با اعضای کنگره داشته که به عنوان نیروی مستقل خودش رو معرفی کرده، ولی در واقع پول گرفته تا تصویر مثبتی از جمهوری اسلامی ایران و برنامه‌هاش ارائه بده و برنامه‌ها و هدف‌های جمهوری اسلامی ایران در آمریکا رو پیش ببره. ممنونم از سولماز شریف، خبرنگار ما در نیویورک، در مورد خبر فوری که اگر تازه به ما پیوستید دقایق پیش همونطور که سولماز هم گفت پلیس فدرال آمریکا FBI فردی رو به اسم کاوه لطف‌الله افراسیابی، احتمالاً او رو در شبکه‌های تلویزیونی فارسی زبان هم دیدید، به اتهام همکاری با جمهوری اسلامی در نقش مأمور ثبت نشده یک دولت خارجی بازداشت کرده در پی اتهامی که وزارت دادگستری ایالات متحده علیه آقای افراسیابی مطرح کرده. تا اینجا البته او متهم هست. جزئیات بیشتر به محضی که به دست ما بیاد حتما شما رو هم در جریان قرار میدیم. فقط 24 ساعت باقی مونده به یکی از جنجالی‌ترین مراسم تحلیف تاریخ آمریکا. جو بایدن فردا درست همین ساعت در واشنگتن دی سی و در مقابل ساختمان کنگره سوگند یاد میکنه و رسما کارش رو به عنوان 46مین رئیس جمهوری آمریکا شروع میکنه. مراسم تحلیفی که زیر سایه تدابیر شدید امنیتی و محدودیت‌های کرونا قراره به شکلی بسیار محدودتر و متفاوت‌تر نسبت به گذشته برگزار بشه. بریم به واشنگتن دی سی. همکارم آرش علایی با ماست از تازه ترین‌ها از آنچه که در پایتخت ایالات متحده در جریان هست. آرش.
فرد پوزیشن ما 2 تا ساختمون پایین‌تر بود. سیکرت سرویس پلیس مخفی اومد و بست اون پوزیشن و خیلی سریع بچهای تیم ما رو آوردن به یه پوزیشن دیگه در مقابل کاخ سفید. درست آفتاب پشت سر من هست و اینقدر نور جلوم هست که الان به شدت چشمان من هم حساسه، بنابراین عذرخواهی میکنم، مجبورم تا اونجا که میتونم چشمام سعی کنم بسته نگه دارم. داستانی که الان اتفاق میفته در 24 ساعت آینده این است که سنای آمریکا قول داده که حداقل تیم امنیت داخلی بایدن رو در طول امروز و فردا کار تایید صلاحیتشون رو انجام بده و هر چه زودتر 5 نفر رو که وزیر امور خارجه، وزیر خزانه‌داری و وزیر دفاع هم جزشون خواهد بود در طول این 2 روز هر چه سریعتر صلاحیتشون رو تایید بکنه. از اون طرف آقای ترامپ 24 ساعت آخری همونجوری که تو گفتی که در کاخ سفید خواهد بود. گمانه‌زنی‌ها در موردی که رئیس جمهور آمریکا در طول این 24 ساعت چه کارهایی انجام خواهد داد که احتمالاً یکیش فرمان عفو خواهد بود برای خودش، فرزندانش و دوستانی که در واقع توی متحدینش در واقع در آمریکا. قبل در این چند هفته هم چندین فرمان عفو آقای ترامپ صادر کرد که بیشترشون مربوط به جمهوری خواهانی بود که قبلا به جرم‌های مختلفی رفته بودن در زندان. بیشتر متحدین آقای ترامپ بودن یا کسانی که قبلا در کمپینش کار میکردن، مثل آقای راجر ستون، مثل پول منافورت که اینا همه در کمپین ترامپ کار میکردن و بعداً محکوم شدن به دلایل مختلف. آقای ترامپ فرمان عفو اونها رو صادر کرده بود. یه نکته‌ای که کارشناسا در مورد عفو احتمالی ترامپ در واقع عفو کردن خود رئیس جمهور میگن این است که در قانون چیزی نوشته نشده که رئیس جمهور حق نداره که خودش رو عفو بکنه. اما داستان این هست که کارشناسا میگن به دلیل اینکه پرونده آقای ترامپ در مواردی که به تخلفات مالی شرکتش ربط داره، به هتل‌های ترامپ ربط داره، به شرکت سرمایه‌گذاری ترامپ داره، اینا از طرف شکایت هایی که شده از طرف ایالت نیویورک بوده و رئیس جمهوری اگر خودش رو عفو بکنه اون عفو فقط شامل جرم های فدرال خواهد شد، نه جرم های ایالتی. بنابراین اگر هم حتی آقای ترامپ در نظر داشته باشه که در 24 ساعت آینده خودش رو عفو بکنه، باید بدونه که تمام این پرونده هایی که الان مخصوصا در دادگاه جنوبی ایالت نیویورک براش در منهتن در واقع باز شده اونها رو شامل نخواهد شد. یک داستان دیگه هم که در آمریکا سر و صدا به پا کرده است این است که آقای ترامپ گفته که درست در هنگام مراسم تحلیف از پنتاگون و وزارت دفاع خواسته که مراسم رسمی خداحافظی براش اجرا بکنن. ممنونم از تو آرش علی. 21 گلوله توپ خواهد بود و یک رژه کوچک نظامی. ممنونم از آرش علی، خبرنگار ما در واشنگتن دی سی. همونطور که آرش هم اشاره کرد، همزمان در 2 کمیته مختلف مجلس سنای ایالات متحده آمریکا بررسی 2 نفر از اعضای کابینه دولت آقای بایدن هم در جریان هست. خانم جنت یلن به عنوان وزیر خزانه‌داری ایالات متحده آمریکا و همینطور خانم آرویل هینز به عنوان رئیس اداره امنیت ملی آمریکا در حال بررسی صلاحیتشون هستند. نمایندگان مجلس سنای ایالات متحده آمریکا امروز بررسی 5 نفر از 26 عضو کابینه آقای بایدن بررسی خواهد شد. البته بعضی از اونها مثل خانم هریس که وضعیتشون مشخص است به عنوان معاون رئیس جمهوری آمریکا در کابینه حضور خواهند داشت، ولی 5 نفر دیگه از جمله وزیر خزانه‌داری و رئیس اداره امنیت ملی آمریکا امروز صلاحیتشون بررسی میشه. تصاویر زنده رو می‌بینید از کنگره آمریکا، مجلس سنا، جایی که بررسی تعدادی از اعضای کابینه دولت 46 ایالات متحده آمریکا در حال بررسی است. در آستانه مراسم تحلیف یکی از نگرانی‌های جدی نیروهای امنیتی در آمریکا احتمال درگیری‌های مسلحانه است. مردم آمریکا مسلح‌ترین مردم جهان هستند. یکی از بنیادی‌ترین و در عین حال جنجالی‌ترین حقوقی که در قانون اساسی آمریکا به شهروندان این کشور داده شده همین حق مالکیت اسلحه است. احمد باطبی، روزنامه‌نگار و فعال حقوق بشر از واشنگتن با ماست. آقای باطبی، بسیاری در جهان با تعجب به آمریکا نگاه می‌کنند که چطور هستش که مردم غیر نظامی تا این اندازه در یک کشوری میتونن مسلح باشه. من دیدم حتی خودتون هم در توییتر یک عکسی منتشر کرده بودید که رفته بودید دنبال خرید فشنگ. در شرایط این چنینه که گروه‌های افراطی مثلا به کنگره حمله کردن، چقدر این بحث بین آزادی مالکیت اسلحه و خطرات امنیتی میتونه جدی باشه؟
یک تفاوتی وجود داره بین حق داشتن سلاح و حق حمل سلاح. این دو تا پدیده متفاوت است، به خاطر اینکه اگه اشتباه نکنم 1791 15 سپتامبر 1791 متمم دوم در واقع قانون اساسی حق داشتن سلاح یا مالکیت سلاح رو به شهروندان آمریکایی داد و هدفش هم این بود که شهروندان آمریکایی بتونن در قبال دولت فدرال و زورگویی دولتی از خودشون مراقبت بکنن. اما این متمم به صورت نامحدود این حق رو به شهروندان نداد. یک منشوری بعداً اضافه شد که یک سری محدودیت‌هایی رو به صورت فدرال و ایالتی اعمال می‌کرد. این اولین باری نیست که بحث محدود شدن سلاح مطرح میشه. اگر اشتباه نکنم 21 ژانویه 2013 هم آقای بایدن و آقای اوباما طرحی رو دادن برای به اصطلاح محدود کردن حمل سلاح در ایالات متحده، ولی خب به جایی نرسید به دلیل اینکه لابی سلاح در ایالات متحده خیلی قوی تر بود. دو بحث وجود داره که چرا این اتفاق نمیفته، محدودیت ایجاد نمیشه. قبل از اون من یه تجربه شخصی رو بهتون بگم. من عضو NRA هستم، عضو در واقع انجمن ملی سلاح هستم. خودم در ایالات متحده یکی از تفریحاتم به سلاح هست. منتها داشتن سلاح در ایالات متحده اگه در یک حدودی از منطق خارج است. خیلی از سلاحایی که وجود داره در ایالات متحده خیلی بیشتر از اون هدفی است که اصلا داشتن حق سلاح براش مطرح شده، یعنی سلف دیفنس یا دفاع شخصی در قبال دولت. سلاحایی رو مردم میتونن بخرن به صورت نامحدود که قدرت در واقع ارزش این سلاح‌ها به قدرت آتشباریشونه، یعنی مثل چرخ گوشت عمل میکنن و اصلا دلیلی نداره همچین سلاحی دست مردم باشه. خب اگر اونطوری که خودتون هم اشاره کردید و پدران بنیانگذار در ذهن داشتن که در واقع دلیل اصلی داشتن حق مالکیت سلاح در آمریکا مقابله با دولت فدرال یا دولت‌های محلی هست، خب اون نیروهای دولتی که سلاح‌های بسیار پیشرفته تری دارن. ببینید یک سلاح، این باز برمیگرده به نحوه استفاده از سلاح. یک سلاح به اصطلاح حتی تکتیرانداز با قدرت آتشباری بالا میتونه یک جامعه رو فلج بکنه. ما داشتیم یک موردی، یک تکتیراندازی در همین ایالات متحده در ایالت ویرجینیا 10 نفر شهروندا رو با طبقه بوتکشن یا سلاح گلنگردنی هدف قرار داد و سال‌ها طول کشید تا اینو پیدا بکنن. دلیل بر اینکه طرف مقابل سلاح داره یا نداره نیست، بحث اینه که چطور این سلاح باید دست مردم باشه. بسیاری از ایالت‌ها هستن، از جمله همین ایالت ویرجینیا که چسبیده به واشنگتن دی سی است، شما فقط با داشتن یک گرین کارت میتونید برید سلاح بخرید و فقط باید یک کلاس آنلاین شاید 10 دقیقه‌ای رو بگذرونید. ولی خب ایالت‌های دیگر سختگیرانه‌تر عمل می‌کنن بدون اینکه بک‌گراند چک به اصطلاح منتال هلت یا سلامت ذهنی رو انجام بدن. این بحث بسیار پیچیده‌ای است، اما خلاصه موضوع اینه که گرفتن حق داشتن سلاح از شهروندان آمریکایی تقریبا یک چیز غیر ممکنیه، به خاطر اینکه به دلایل مختلف باید قانون اساسی تغییر بکنه و این اتفاق نمیفته. اما احتمال اینکه از طریق منشور وارد بشن و بتونن حمل سلاح رو در اماکن عمومی یا نحوه استفاده یا نحوه خرید رو تغییر بدن، یک سری فیلترهایی بذارن تا افراد سلامت ذهنیشون، سلامت رفتاریشون، بک‌گراندشون اینا به اصطلاح مشخص بشه، یا حتی سلاحایی که اصلا دلیلی نداره دست مردم باشه رو نفروشن، امکان این وجود داره. ولی همونطور که گفتم سلاح در ایالات متحده یک تفریح نیست، یک بیزینس بزرگ. بسیار شرکت‌های بزرگ از فروش فشنگ $10 میلیارد سرمایه داره، از فروش تعداد سلاح در ایالات متحده تعداد جمعیت مردم بیشتره. بنابراین این بحث بسیار پیچیده است و من فکر می‌کنم که اگر آقای بایدن هم بخواد تغییر ایجاد بکنه خیلی مشکل خواهد بود براش. ممنونم از شما احمد باطبی، روزنامه‌نگار از آمریکا با ما. در خبری دیگر مرتبط با آمریکا، دعوا بین راست و چپ در این کشور حالا پای برنامه دوستیابی رو هم وسط کشیده و به جای دوستی در این برنامه دارن برای همدیگه شاخ و شونه میکشن. این بامبله که الان رو دیوار خواهید دید، یک برنامه برای دوستیابی توی آمریکا خیلی محبوبه و ماهانه حدود 5 میلیون کاربر ازش استفاده میکنن و گفته میشه 100 میلیون کاربر فعال داره. وقتی میخواین توی بامبل ثبت نام کنید، یه سری سوال درباره گرایش‌های سیاسی و مذهبی هم ازتون میپرسه، مثل اینایی که روی دیوار میبینید. شما هم همینطور میتونید با فیلتر کردن همین گرایش‌ها کسانی رو پیدا کنید که گرایش سیاسی یا مذهبیشون مورد علاقه شماست. بعد از حمله بی‌سابقه به کنگره، حالا یه سری از کاربران بامبل با استفاده از این فیلترها اومدن طرفداران راست افراطی رو که توی این درگیری‌ها بودن شناسایی کردن و مشخصات اونها رو به پلیس و FBI گزارش دادن. بامبل هم که دیده اینجوری کار و کاسبیش خراب میشه، این گزینه‌ها رو غیر فعال کرده بود، ولی البته کمی بدتر اوضاع آروم شد و دوباره این خدمات رو برگردونده سر جاش.
چون فرض این بوده که چپ‌ها با چپ‌ها و راست‌ها با راست‌ها دوست بشن، نه اینکه به جون هم بیفتن. اتفاقی که الان به نظر میاد افتاده. اردوان روزبه، روزنامه‌نگار از واشنگتن با ماست. آقای اردوان، دیگه در تیندر و بامبل و اینها هم فضا به شدت سیاسی شده. چطور می‌بینید این داستان رو؟ خب فرداد، به هر حال اتفاقی که چندین ماه پیش خیلی پررنگتر شد و شروع شد، دامن همه رو در سوشال مدیا جامعه مجازی گرفت. در ابتدا جنگ بسیار جدی که بین آقای ترامپ و توییتر شروع شد که منتهی به حتی تغییر بعضی از زیر پا گذاشتن بعضی از مزایای شد. همونجور که آقای دروسی خودش در یک مطلب اشاره کرد که خیلی متاسفه که از این کارو کرده و اکانت آقای ترامپ رو بسته و بعد این ادامه پیدا کرد و همینجور در جای دیگه. به هر حال وقتی که ابزارهای مختلف وجود داره در شرایط بحران، همه دارن سعی میکنن به نفع خودشون ازش بهره ببرن. شاید به نظر خیلی ها خیلی عجیب بود که ریزی بامبل به عنوان یک مکان دوستیابی، چیزی مثل تیندر، مثل مچ، قرار باشه ابزار مناسبی بشه برای اینکه یه عده‌ای بتونن بقیه رو شکار کنن و گزارش بدن به FBI، یا یه عده‌ای بتونن همسانان خودشون رو هم اونا که هم نگاه هستند از نظر نهله سیاسی پیدا کنن و با هم تجمیع بشن. من بیانیه بامبل رو میخوندم، نگرانی‌هایی وجود داشته براشون برای اینکه نمیدونستن که آیا ممکنه این ابزاری بشه برای خشونت، یا اینکه گروه دیگه هم گفته بودن که بعضی از کاربران تغییر دادن اون گرایشات سیاسیشون رو و به این طریق تله گذاشتن. در نهایت بامبل به خاطر پرهیز کردن از این درگیری، چون فراموش نکنید این درگیری ها تموم میشه اما قیمت سهام باقی میمونه، اما محبوبیت باقی میمونه و اونا خیلی چیزا رو از دست خواهند داد. به همین دلیل این روزها من فکر می‌کنم فردا خیلی از این گروه ها دارن سعی میکنن که از این آتش دور بمونن. هرچی که بعد گفته که ما با آرامش بیشتری که به وجود آمده سعی خواهیم کرد دوباره همون قوانین قدیمی رو دنبال کنیم. خبری من الان امروز میخوندم داله برای اینکه گروه مچ، زیر مجموعه مثل تیندر، مچ و دیگران که هم در واقع چند مجموعه دوستیابی هستن زیر مجموعه مچ گروپ، اعلام کردن که به هر حال هر کسی که تحت تعقیب FBI باشه ما حذف می‌کنیم، اکانتش رو اجازه فعالیت نمیدیم. این روزا اگر توی ایستگاه‌های اتوبوس شهر واشنگتن دیسپلی‌هایی که می‌بینید، همه عکس کسانی هستن که در اون درگیری‌ها بودن و FBI اعلام کرده که هر جا می‌بینید به ما اعلام بکنید تا ما دستگیرشون بکنیم. ممنونم از شما. اردوان روزبه، روزنامه‌نگار از واشنگتن با ما. در ادامه رزمایش‌های پرشمار ایران در روزهای گذشته، امروز هم رزمایش اقتدار 99 نیروی زمینی ارتش در سواحل مکران شروع شده. در این رزمایش یگان‌های تکاوری و چترباز حضور داشتند و ارتش ایران اعلام کرده که این یک رزمایش تهاجمی بوده. از طرف دیگه حسین سلامی، فرمانده کل سپاه، هم گفته به نیابت از ملت ایران دستمان روی ماشه است. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی و امنیتی در مؤسسه واشنگتن از واشنگتن دی سی به ما پیوسته. آقای ندیمی، این دستمان روی ماشه است رو چطور ترجمه می‌کنید؟ خب یعنی ما آمادگی کامل داریم تا در صورتی که فرمان از مقام رهبری رسید بتونیم ماشه رو بچکنیم و سلاحامون رو به سمت دشمن شلیک بکنیم. از طرفی خب یک پیام بازدارندگی هم داره که اگر شما به سمت به ما حمله بکنیم ما آمادگی پاسخ دادن داریم. در این حال اگر بخوایم به صورت پیش دستانه هم حمله انجام بدیم، این کارم از توان ما برخورد هستش. خب یکی از اهداف این رزمایش اخیر هم این بود که یک ترکیبی از عملیات نفوذ و دفاع و تهاجم و دفاع رو بتونن به نمایش بذارن. و خود این رزمایش‌ها رو چطور می‌بینید؟ با به پایان رسیدن دوره زمامداری آقای ترامپ، به نظر شما این نمایش قدرتی که در خلیج فارس و الان در دریای عمان داریم می‌بینیم کاهش پیدا خواهد کرد، به یک آرامش نسبی خواهد رسید یا نه همچنان این تنش در دوران دولت بعدی هم ادامه پیدا می‌کنه؟ طبق برنامه‌ای که اعلام شده تا 5 روز دیگه این رزمایش‌ها ادامه خواهد داشت، تا 5 روز بعد از مراسم تحلیف. به نظر میرسه که ستاد فرمانده کل قوا اینطور تشخیص داده که تمام نیروهای نظامی باید امکانات خودشون رو صحنه بیارن و رزمایش‌های برگزار بکنن. سپاه، نیروی موشکی سپاه این کار کرده، نیروی دریایی، حالا نیروی زمینی ارتش احتمالاً در روزهای آینده نیروی هوایی ارتش هم رزمایش‌های مشابهی انجام بدن. در این مورد هم نیروی زمینی ارتش دو تیپ هوابرد خودش رو از شیراز در سواحل
دریای عمان با چتر پیاده کرده و با نفربرهایی که از پیش اونجا قرار داده شده بوده و استتار شده بوده جابجایی انجام داده و همزمان تعدادی چترباز و نیروی ویژه در دریا فرود اومدن، سعی کردن که یک نوع عملیات ترکیبی مشترک رو برای اولین بار اونطور که گفته شده هم نشون بدن که ما امکان نفوذ و تهاجم رو به ساحل دشمن داریم و در صورتی که به ساحل ما حمله بشه ما میتونیم این ساحل رو بازپس بگیریم. در زمان سال 2015 در دوران مذاکرات هسته‌ای هم همین اتفاقات افتاد. آزمایش‌های مفصلی در دریای عمان و خلیج فارس انجام گرفت و حتی بعد از اینکه برجام هم به توافق رسیدن بر سر برجام، باز هم سپاه همچنان به آزمایش موشکی مثلا موشک عماد و درست بعد از توافق برجام شریک کرد، تا اینکه سپاه اینطور اعلام کرد که یعنی در حقیقت اعتبار و کردیت موفقیت مذاکرات هسته‌ای رو برای خودش گرفت و گفت که ما بر اساس به خاطر این بازدارندگی که ما به وجود آوردیم این مذاکرات به موفقیت رسید. فرزین ندیمی در واشنگتن دی سی، سپاسگزارم از شما. 102 نماینده مجلس ایران خواستار استیضاح وزیر اقتصاد به دلیل وضعیت بورس شدند. امروز برای دومین روز متوالی اعتراضها به عملکرد دولت در بورس در تهران ادامه داشت. وزیر اقتصاد ایران فرهاد دژپسند که امروز در کمیسیون اقتصادی مجلس حاضر شده بود، قیمت‌گذاری دستوری رو عامل افت ارزش سهام عنوان کرد. مهرداد سید عسکری کارشناس اقتصادی از اسلو با ماست. آقای سید عسکری، واقعا داستان بورس ایران از چه قرار هست؟ به علاوه یه خبر دیگر هم امروز بود که حسن قالیباف رئیس سازمان بورس استعفا کرده و بعد تکذیب شد. چه اتفاقی داره در بورس تهران میفته؟ درود بر شما. واقعیت این هستش که اقتصاد ایران برخلاف ادعاهایی که میشه عملاً گروگان ایالات متحده امریکا هست و هر وقت به نقاط عطف تاریخی در روزهای خاصی که ما میرسیم اقتصاد ایران به شیوه خودش واکنش نشون میده. آن چیزی رو که امروز و در 2-3 روز گذشته یا در 6 هفته گذشته در بورس ایران اتفاق افتاده، واکنش اقتصاد ایران به فرایند انتقال قدرت هست که این اتفاق رو داده. از پیش زمینه ها یا بحث های دیگه ای مطرح میشه در خصوص این که قیمت گذاری دستوری که درست است که البته زیر مجموعه تصمیمات کلان هست، صحبت هایی که امروز شد در خصوص استعفای ایشون، تکذیب ایشون و سپس تایید تکذیبیه اون که خدمت شما عرض کنم، اینها کماکان ادامه داره و با همزمان اون پایین اومدن قیمت دلار این وضعیت بورس کماکان به این نحو و بدین شکل ادامه داره. اما همچنان باید گفت که با توجه به اینکه مشکلات اصلی اقتصاد ایران حل نشده بخواد باقی بمونه، ما شاهد ادامه این روند طی روزهای آتی یا حتی هفته‌های آتی هستیم. این نکته که شما هم بهش اشاره کردید، قیمت گذاری دستوری، مکانیزمش چطوریه در بازار بورس تهران؟ ببینید، اتفاقی که افتاده بود بحث بر سر قضیه فولاد بود. بحث بر سر قضیه فولاد، نزاعی که میان سازمان بورس فعالان خصوص قیمت گذاری دستوری رو وزارت صنعت و معدن خدمت شما عرض بکنم که اشاعه کرد، ارائه کرد، اجرایی کرد و با واکنش بسیار منفی حوزه فعالان بازار سرمایه مواجه شد، به نحوی که یک رانت بسیار بزرگی رو ایجاد کرد. این امر باعث یک استعفا در وزارت صنعت و معدن شد. از این ور هم در حوزه بورس یک قربانی گرفت که آقای دکتر حسن قالیباف اصل قربانی این قضیه بود. این اتفاقی بود که طی 2 هفته گذشته در میان وزارت صنعت و معدن، وزارت امور اقتصاد دارایی اتفاق افتاد که عملاً بورس هم زیر مجموعه وزارت امور اقتصاد دارایی محسوب میشه. ممنونم از شما. مهرداد سید عسکری کارشناس اقتصادی از اسلو با ما. دوباره تصاویر زنده داریم از مجلس سنای آمریکا، جایی که چاک شومر سناتور ایالت نیویورک در حال سخنرانی در صحنه اصلی مجلس سنا هست. همونطور که پیشتر هم بهتون گفتم 5 نفر از اعضای کابینه جو بایدن رئیس جمهوری بعدی ایالات متحده آمریکا امروز در کمیته‌های مختلف مجلس سنا صلاحیتشون بررسی خواهد شد، از جمله وزیر دفاع، از جمله وزیر خزانه‌داری، رئیس اداره امنیت ملی و 2 نماینده دیگر که نامزد هستند برای کسب 5 کرسی از 26 کرسی کابینه آقای جو بایدن. تصاویر زنده رو می‌بینید از کنگره آمریکا. سناتور بنت رو می‌بینید از ایالت کلرادو که در حال بررسی صلاحیت وزیر پیشنهادی برای
خزانه‌داری ایالات متحده آمریکا هست. تصاویر خانم ینت رو هم می‌بینید که داره پاسخ میده از راه دور از طریق اینترنت با توجه به شرایط کرونا. این هم بخش دیگری از مجلس سنا هست، مجلس در صحنه اصلیش که چاک شومر رهبر اکثریت الان در واقع دموکرات‌ها در مجلس سنای آمریکا در حال سخنرانی هست، هرچند هنوز در واقع رهبر اکثریت نیست. از فردا که 2 عضو جدید دموکرات که از ایالت جورجیا به سنا خواهند آمد و سوگند یاد خواهند کرد، آقای چاک شومر جای میچ مکانل که در حال حاضر رهبر اکثریت جمهوری خواهان رو در سنا در دست داره خواهد گرفت. تصاویر زنده رو می‌بینید از کنگره ایالات متحده آمریکا، مجلس سنا، جایی که بررسی 5 نفر از اعضای کابینه جو بایدن 46مین رئیس جمهوری ایالات متحده آمریکا در حال بررسی هست. این رو هم اشاره بکنم که فردا از ساعت 7:30 بعد از ظهر به وقت تهران که میشه 11 صبح در واشنگتن دی سی و 4 بعد از ظهر اینجا در لندن، پوشش ویژه‌ای خواهیم داشت از مراسم تحلیف جوزف بایدن رئیس جمهوری بعدی ایالات متحده آمریکا. خبرنگاران ما در واشنگتن دی سی و نقاط مختلف دنیا این مراسم تحلیف جنجالی رو برای شما پوشش خواهند داد. این پوشش رو از دست ندید. ولی فعلا به این ترتیب میرسیم به پایان تیتر اول امشب. این برنامه رو کمی دیرتر میتونید در یوتیوب با زیرنویس دنبال کنید. تا فردا، بدرود.